خلاصه کتاب ملت عشق اثر الیف شافاک. گاهی یک کتاب فقط یک داستان نیست. گاهی یک کتاب دری است به جهانی که بعد از ورود به آن دیگر آدم سابق نخواهی بود. تصور کن روزی کتابی را باز می‌کنی و ناگهان تمام باورهایت درباره عشق، خدا، زندگی و حتی خودت فرو می‌ریزد. امروز قرار است وارد دنیای اسرارآمیز کتاب ملت عشق شویم. رمانی شگفت انگیز از الیف شافاک. داستانی که در مرز میان عشق زمینی و الهی حرکت می کند. این کتاب فقط روایت زندگی مولانا نیست، بلکه سفری است میان نور و تاریکی، میان عقل و دل و میان انسانی که بودیم با انسانی که می توانیم باشیم. اما سوال اینجاست: چه رازی در کلمات شمس پنهان شده بود که مولانا را از یک عالم بزرگ به عاشق‌ترین شاعر جهان تبدیل کرد؟ در این ویدیو قدم به قدم وارد رازهای ملت عشق می شویم. داستان با زنی به نام الا آغاز می شود. زنی 40 ساله که زندگیش از بیرون آرام و منظم به نظر می رسد. همسر دارد، فرزند دارد و خانه امن، اما در درونش احساس پوچی و خاموشی می کند. او سالهاست فقط زندگی می کند بدون اینکه واقعاً زنده باشد. الا برای یک انتشارات کار می کند و روزی مأمور می شود رمانی را بررسی کند، کتابی به نام کفر شیرین. اما او هنوز نمی داند که همین کتاب قرار است تمام زندگیش را زیر و رو کند. در همان صفحات ابتدایی با سخنان مردی روبرو می شود که نامش شمس تبریزی است. شمس می گوید برداشت ما از خدا بازتابی مستقیم از نگاه ما به خودمان است. اگر با شنیدن نام خدا بیشتر به یاد ترس و سرزنش می افتیم، یعنی درون ما پر از ترس و قضاوت است. و اگر خدا را سرشار از عشق و مهربانی می بینیم، یعنی خود ما نیز چنین هستیم. الا این جملات را می خواند و احساس می کرد سالها خدا را نه از روی عشق بلکه از روی ترس شناخته است. در دل داستان شمس درویشی سرگردان است. مردی که سالها در جستجوی انسانی بوده که بتواند حقیقت را درک کند. او باور داشت راه رسیدن به حقیقت مسیر دل است، نه عقل. بگذار قلبت راهنمای اصلیت باشد، نه ذهنت. با قلبت با چالش ها روبرو شو و بر نفس خیش غلبه کن. زیرا تنها از این راه است که به شناخت خدا میرسی. شمس سالها سفر کرده بود، از شهری به شهری دیگر، از خانقاهی به خانقاه دیگر، اما میدانست خدا را نمیتوان در دیوارها زندانی کرد. او میگفت میتوان خدا را در همه چیز و همه کس جستجو کرد، زیرا خدا محدود به مسجد، کلیسا یا کنیسه نیست. اما اگر هنوز میخواهی بدانی خانه واقعی او کجاست، تنها جایی که باید نگاه کنی قلب یک عاشق حقیقی است. و سرانجام مسیر او به قونیه و به مولانا رسید. در آن زمان مولانا عالمی بزرگ و محترم بود. شاگردان زیادی داشت و مردم او را ستایش می کردند. اما شمس می دانست پشت این آرامش روحی زندانی پنهان شده است. وقتی آن دو برای نخستین بار روبرو شدند، انگار دو جهان متفاوت به هم برخورد کردند. مولانا مرد عقل بود و شمس مرد عشق. شمس به او گفت عقل و عشق از دو جنس متفاوتند. عقل انسان را در گره ها گرفتار می کند،
اهل خطر نیست، اما عشق همه گره ها را می گشاید و همه چیز را به خطر می اندازد. عقل همیشه محتاط است و هشدار می دهد زیاده روی نکن، اما عشق می گوید خودت را رها کن و دل به دریا بزن. عقل به سختی فرو می ریزد، اما عشق به آسانی خاکستر می شود و درست در میان همین ویرانه هاست که گنج ها پنهانند. دل شکسته گنجینه‌ای در خود دارد. این سخنان آرام آرام مولانا را دگرگون کرد. او دیگر آن عالم سابق نبود. کم کم درس و منبر را رها کرد و به شعر، سکوت و سماع پناه برد. اما مردم قونیه نمی توانستند این تغییر را درک کنند. شاگردان مولانا از شمس متنفر شدند. آنها فقط ظاهر کلمات را می دیدند، نه حقیقت را. شمس بارها می گفت بیشتر مشکلات دنیا از سوء تفاهم‌ها و برداشت‌های اشتباه از کلمات آغاز می شود. هرگز واژه‌ها را فقط بر اساس ظاهرشان قضاوت نکن. وقتی وارد قلمرو عشق می شوی، زبان معمول دیگر کارایی ندارد. آنچه با واژه‌ها قابل بیان نیست، تنها در سکوت درک می شود. در زمان حال، الا نیز آرام آرام درگیر این جهان تازه می شود. او با نویسنده کتاب عزیز زاهارا ارتباط برقرار می کند. عزیز مردی آرام و متفاوت بود، مردی که نگاهش به زندگی بسیار شبیه شمس بود. او به الا می گفت تنهایی و خلوت یکسان نیستند. وقتی احساس تنهایی می کنی، ممکن است خودت را فریب دهی و تصور کنی در مسیر درستی هستی. اما خلوت حقیقی یعنی تنها بودن بدون احساس تنهایی. با این حال در نهایت هر انسانی به کسی نیاز دارد که آینه روحش باشد. یادت باشد تنها در قلب دیگری است که می توانی خودت و حضور خدا را ببینی. الا کم کم عاشق می شود، اما نه فقط عاشق عزیز، بلکه عاشق زندگی. در قونیه رابطه شمس و مولانا نیز هر روز عمیق‌تر می شد. اما همان زمان دشمنی مردم هم بیشتر می گردید. شمس اما ناامید نبود. او باور داشت هر اتفاقی که در زندگیت رخ می دهد، هر قدر هم دشوار باشد، هرگز به سرزمین ناامیدی قدم نگذار. حتی اگر تمام درها بسته شوند، خدا راه تازه‌ای برای تو خواهد گشود. سپاسگزار باش، زیرا سپاسگزاری در روزهای خوب آسان است، اما انسان عاشق حتی برای آنچه از او گرفته شده نیز شکر میگوید. مولانا آرام آرام یاد گرفت که عشق صبر میخواهد. شمس به او میگفت صبر فقط تحمل کردن نیست. صبر یعنی آنقدر دوراندیش باشی که به پایان مسیر ایمان داشته باشی. صبر یعنی در خار گل را ببینی و در تاریکی شب طلوع صبح را. بی صبری یعنی آنقدر کوتاه بین باشی پایان راه را نبینی. عاشقان خدا صبرشان تمام نمی شود، زیرا می دانند ماه نو برای کامل شدن به زمان نیاز دارد. با حضور شمس، مولانا سفری را آغاز کرد که مقصدش نه شهرهای دور بلکه درون خودش بود. شمس می گفت شرق یا غرب، شمال یا جنوب تفاوتی ندارد. مهم مقصد نیست، مهم این است که هر سفر سفری به درون خودت باشد. اگر به درون خویش سفر کنی، تمام جهان و حتی فراتر از آن را خواهی شناخت.
اما این سفر آسان نبود. مولانا باید درد می‌کشید تا دوباره متولد می‌شد. و شمس بارها تکرار می‌کرد: ماما می‌داند تا درد نباشد راه تولد کودک باز نمی‌شود. برای تولد انسانی تازه در درون ما نیز رنج لازم است. همان گونه که خاک رس باید در آتش سخت شود تا استحکام پیدا کند، عشق نیز تنها در درد به کمال می‌رسد. کم کم مولانا تغییر کرد. او دیگر فقط یک عالم نبود، او به عاشقی سوخته تبدیل شده بود. و شمس می گفت جستجوی عشق انسان را دگرگون می کند. هیچ کس در مسیر عشق قدم نگذاشته مگر اینکه در این راه بالغتر شده باشد. همین که شروع به جستجوی عشق می کنی، درون و بیرونت آرام آرام تغییر می کند. اما همه کسانی که لباس عرفان می پوشند اهل حقیقت نیستند. شمس هشدار می داد در این دنیا استادان دروغین و راهنمایان جعلی بسیارند. افراد قدرت طلب و خودمحور را با مرشدان حقیقی اشتباه نگیر. یک استاد واقعی تو را وابسته خود نمی کند، بلکه کمک می کند نور درونت را کشف کنی. استاد حقیقی همچون شیشه‌ای شفاف است. نوری را که از خدا می آید عبور می دهد. در همان زمان زندگی الا نیز زیر و رو می شد. او سالها از تغییر ترسیده بود، اما حالا می فهمید که در برابر تغییرات مقاومت نکند، بلکه بگذارد زندگی از درون او عبور کند. نباید نگران زیر و رو شدن زندگیت باشی. از کجا می دانی آن سوی ناشناخته شاید بهتر از دنیای فعلی تو باشد. الا کم کم از زندگی سرد و بیروحش فاصله گرفت. او یاد گرفت که انسانها کامل نیستند. و شمس می گفت دوست داشتن خدای کامل کار دشواری نیست، اما دوست داشتن انسانهای ناقص با همه ضعف‌ها و خطاهایشان هنر واقعی عشق است. انسان فقط چیزی را می‌شناسد که توان دوست داشتنش را داشته باشد. بدون عشق هیچ حکمتی وجود ندارد. تا زمانی که آفریده‌های خدا را دوست نداشته باشیم، نمی‌توانیم خدا را حقیقتاً بشناسیم. داستان آرام آرام تاریک‌تر می‌شود. نفرت مردم نسبت به شمس بیشتر می‌شود، زیرا انسان‌ها اغلب تاریکی‌های درون خود را در دیگران می‌بینند. شمس باور داشت آلودگی واقعی درون انسان است و تنها چرکی که با آب پاک نمی‌شود نفرت و تعصب است. بدن را می‌توان با روزه و پرهیز پاک کرد، اما تنها عشق است که قلب را تطهیر می‌کند. او بارها به مولانا می‌گفت تمام جهان در وجود یک انسان نهفته است. هر چه در اطراف خود می‌بینی، حتی کسانی که از آنها بیزاری، درون خود تو نیز وجود دارند. شیطان نیروی بیرونی نیست، صدایی است در درون انسان. اگر با صداقت با تاریکی‌ها و روشنایی‌های وجودت روبرو شوی، به آگاهی حقیقی خواهی رسید. کسی که خود را بشناسد، خدا را خواهد شناخت. و سرانجام شمس ناپدید می شود. بعضی می گویند کشته شد، بعضی می گویند خودش رفت. اما هرچه بود، رفتنش مولانا را شکست. او روزها در کوچه های قونیه شمس را صدا می زد، گریه می کرد، می سوخت و شعر می سرود. اما درست در همین سوختن بود که مولانای واقعی متولد شد. شمس پیش از رفتن به او گفته بود اگر می‌خواهی رفتار دیگران با تو تغییر کند، ابتدا رفتار خودت را با خویش عوض کن. و مولانا سرانجام فهمید بهشت و جهنم همین حالا درون ما حضور دارند. هر بار که عشق را تجربه می‌کنیم،
به بهشت نزدیک می شویم و هر بار که نفرت، حسادت یا خشم را انتخاب می کنیم در آتش جهنم سقوط می کنیم. در زمان حال الا نیز تصمیم نهایی خود را می گیرد. او دیگر نمی خواهد در ترس زندگی کند. عشق عزیز روح خاموش او را بیدار کرده بود. اما درست زمانی که الا طعم واقعی زندگی را می چشد، می فهمد عزیز بیمار است و زمان زیادی برای زندگی ندارد. با این حال عزیز آرام بود، زیرا باور داشت زندگی امانتی موقت است. این دنیا تنها سایه‌ای از حقیقت واقعی است و پیش از رفتنش آخرین حقیقت را به الا یاد داد. زندگی بدون عشق هیچ ارزشی ندارد. از خودت نپرس چه نوع عشقی باید داشته باشی. عشق زمینی یا الهی، شرقی یا غربی. عشق تقسیم بندی نمی شناسد. عشق همان آب حیات است و عاشق روحی از جنس آتش. جهان زمانی معنای دیگری پیدا می کند که آتش عاشق آب شود و شاید راز ماندگاری ملت عشق همین باشد. این کتاب فقط داستان شمس و مولانا نیست، داستان تمام انسان‌هایی است که روزی میان ترس و عشق را انتخاب می کنند. امیدوارم که این خلاصه از کتاب ملت عشق مورد توجه شما واقع شده باشه. تا ویدئوی بعد، روز و روزگارتان خوب و خوش. خدا نگهدار.